اگه شما عزیزان دیدید که یه خانوم با وجود اینکه خیلی جذاب هست اما هنوز ازدواج نکرده، از نظر کارل یونگ که یکی از فیلسوف‌های مطرح دنیاست، این موضوع یک معنی جالب داره که در ادامه ویدیو بهش خواهیم پرداخت. یه خانومی تعریف میکرد و میگفت که من وقتی که کودک بودم، در همون دوران کودکیم، به مادرم نگاه کردم و گفتم مامان، من بهت قول میدم که هیچ کسی رو به اندازه تو هیچ وقت دوست نداشته باشم و آدمی که بیشتر از همه دوستش دارم فقط تویی. مادرش بهش لبخند زد و بوسیدش و بهش گفت که یه روزی در آینده یه نفر میاد که تو اونو نه تنها از من بلکه از همه دنیا بیشتر دوستش خواهی داشت. اون خانم میگه که خب من اون موقع ها بچه بودم و به مادرم گفتم که هرگز چنین چیزی نخواهد شد و من تو رو بیشتر از همه دوست دارم. وقتی که به دوران نوجوانیم رسیدم، یکی از دوستان دوره نوجوانیم رو خیلی دوستش داشتم، اما بازم وقتی بهش فکر میکردم میدیدم که مادرم رو خیلی بیشتر از او دوست دارم. وقتی به جوونی رسیدم و ازدواج کردم، فکر کردم که خب ممکنه که عشقم رو از مادرم بیشتر دوست داشته باشم، اما وقتی بهش فکر میکردم و مقایسه میکردم این دو نفر رو، باز هم با خودم میگفتم که خب مادرم رو قطعاً بیشتر دوستش دارم. اما یه روزی یه نفر اومد که واقعاً به حرف مادرم رسیدم. او شد تمام زندگی من، انگار که یه تیکه از من بود. عاشقش شده بودم و بیشتر از همه آدم‌های دنیا دوستش داشتم. اون موقع تازه فهمیده بودم که مادرم چی میگفت و به حرفش رسیده بودم. اون روز روزی بود که من خودم مادر شده بودم. مادر شدن یه چیز خیلی متفاوتیه که حالا ما که تجربهش نمی کنیم، ولی خب خانم هایی که تجربهش میکنن، به نظرم یه اتفاق خیلی ویژه هست. آدم بچهش رو از همه دنیا بیشتر دوست داره. یه چیز خیلی جالب رو توی اینستاگرام داشتم همین چند روز پیش میدیدم که واکنش خانم ها منو خیلی متعجب کرد. یه خانمی یک ویدیویی از خودش گرفته بود، یه ویدیو کاملا طنزی بود، یعنی هدف خاصی هم نداشت اون خانم. توی اون ویدیو اون دختر خانم میگفت که مادرم همیشه میگه که چون تو بچه نداری نمیفهمی، حالا صبر کن بچه دار بشی اون موقع میفهمی. این خانم هم یه ویدیو به طور طنز درست کرده بود و میگفت که من دلم میخواد که ازدواج بکنم، بچه دار بشم و برم به مادرم بگم که ببین من بچه دار شدم ولی هنوزم نمیفهمم. و کامنت های خانم ها خیلی برای من جالب بود. چند تا کامنت خوندم از خانم هایی که میگفتن که اتفاقا میفهمی، یعنی حتی موضوع طنزی که اونجا بود رو هم به حالت طنز جواب ندادن اون خانم ها و خیلی براشون مهم بود. گفتن که وقتی تو بچه دار بشی اتفاقا به حرف مادرت میرسی و اتفاقا خواهی فهمید که چقدر این بچه متفاوته با همه آدم هایی که در دنیا دیدی. کارل یونگ یکی از فیلسوف های مطرح دنیاست، یه فیلسوف سوئیسیه. کارل یونگ یکی از موضوع هایی که مطرح میکنه اینه که ای کاش که واقعا قبل از اینکه آدم‌ها بچه دار بشن یه مقداری رو خودشون کار بکنن، یه مقداری به خودشناسی برسن، یه مقداری اون ضعف‌هایی که دارن، اون نقطه‌های تاریک زندگیشون، نقطه‌های منفی زندگیشون رو بتونن که کشف بکنن و بتونن که در واقع درمان بکنن. شما حتما دیدید حالا توی پدر مادر خودتون که مثلا یه مشکلاتی داشتن، شما هم تجربهش کردید، برای شما هم سخت بوده، یا حالا اطرافتون پدر مادرهایی که بچه دار شدن اما خب مثلا نمیدونستن اصلا این بچه رو چجوری باید بزرگ بکنن، یا مثلا پدری که درگیر اعتیاد بوده، مادری که هنوز سطح سواد بالایی نداشته، هنوز 2 تا کتاب نخونده بوده، یا مثلا حداقل یه مشورت هایی با دیگران نکرده و این بچه‌ای که واقعا صدمه دیده. کارل یونگ میگه که بزرگترین دردی که شما میتونید به یک بچه بدید اینه که والدینش یک زندگی نزیسته داشته باشن. خیلی دردناکه واقعا. شما وقتی فکر بکنید که مثلا مادرتون که حالا چین و چروک‌هایی روی صورتش اومده، پدرتون که این همه زحمت کشیده، سنی ازش گذشته، یه زندگی نزیسته داره، یک جوونی که طی شده اما اصلا نفهمیده که چجوری این جوونی طی شد، خوش نگذرونده با زندگی، در کنار بچه‌هاش لذت نبرده، روزای خوبی رو زیاد نداشته، اکثر روزهاش سخت و دردناک و تلخ بوده. و خب این موضوع خیلی دردناکه واقعا و امیدوارم همه کسایی که میخوان بچه دار بشن اول برن رو خودشون کار بکنن و بعد یک نفر دیگر رو به این جهان هستی اضافه بکنن. آقای یونگ جمله‌های بسیار بسیار خوب و آموزنده‌ای داره که در ادامه ویدیو خدمتتون عرض میکنم. ایشون میگه هیچ آرایشی شخصیت زشت رو نمیتونه بپوشونه. آدم‌ها رو به اندازه ارزش اونها دوست بدار، اما به اندازه ظرفیتشون ابراز بکن.
نه به اندازه عشقی که بهش داری. اول ببین ظرفیت شنیدنشو داره، بعد هر روز بهش بگو مثلا دوست دارم. کسی که ظرفیت شنیدنشو نداشته باشه ممکنه که اتفاقای بدی براتون بیفته و شاید حتی از همدیگه حتی جدا بشید. وقتی که به یه مگس بالهای پروانه رو بدی، نه تنها قشنگ نمیشه بلکه حتی نمیتونه باش پرواز بکنه. میدونید دارم از چی میگم؟ از اصالت، از اون چیزی که واقعا خیلیا ندارنش. بال و پر بیخود دادن به کسی اشتباهه. این کار رو لطفاً انجام ندید. همه آدم‌ها ظرفیت بزرگ شدن رو ندارن. اگه بزرگشون بکنیم ممکنه گم بشن و دیگه نه شما رو بشناسن نه حتی خودشون رو. بیایم به اندازه آدم‌ها دست نزنیم. یونگ میگه زمان وفاداری آدم‌ها رو به ما ثابت میکنه، نه زبان. قرار نیست که در یک کاری عالی باشید تا اون کار رو شروع بکنید، بلکه باید اون کار رو شروع بکنید تا روز به روز توی اون کار عالی بشید. هیچ موقع اولش همه چی عالی نیست، همه چی در اختیارتون نیست، اما خب رفته رفته خیلی بهتر میشه. هولناکترین چیز اینه که انسان خودش رو تمام و کمال قبول داشته باشه که خیلی ممکنه به ضررش تموم بشه. در تیتر ویدیو حتما دیدید کارل یونگ یک جمله بسیار معروف داره در مورد زنهایی که در عین جذاب بودن هنوز ازدواج نکردن و کارل یونگ میگه که معنی این اتفاق چیه. الان اون جمله رو خدمتتون عرض میکنم، اما قبلش ازتون بسیار سپاسگزارم که روی دکمه سابسکرایب کلیک بکنید که عضو کانال دانشگاه بشید و ویدیوهای بعدی رو از دست ندید و کلا ما همدیگر رو گم نکنیم، چون اگه روی دکمه سابسکرایب کلیک نکنید خب ممکنه بعداً دیگه همدیگر رو نبینیم. اگه روی دکمه لایک هم کلیک بکنید بسیار ازتون متشکرم. کارل یونگ میگه معنی این موضوع اینه که او بسیار باهوشه و به خاطر همین هوش زیادش هست که تا الان ازدواج نکرده. در مقابل این جمله من داشتم بهش فکر میکردم که حالا مثلا کسایی که دخترهایی که مثلا تو سن 13-14 سالگی ازدواج میکنن آیا از هوش بالایی بهره مند نیستن که این کار رو انجام میدن؟ به هر حال بعضیاشون حق انتخاب دارن، بعضیاشون هم به هر حال به خاطر مثلا مسائل خانوادگی یا هر چیز دیگه ای ممکنه که زود ازدواج بکنن. شاید حتی خانوادهشون بگن که باید شما زود ازدواج بکنید. ولی به نظرم کسایی که زود ازدواج میکنن مخصوصا دخترها یه اتفاقی براشون میفته. معمولا من اینو توی دخترها زیاد دیدم که مثلا انتخاب هایی که دارن توی سنین مثلا 13-14 سالگی وقتی مثلا 10 سال میگذره میگن که مثلا ما اینو دوست داشتیم و چقدر مثلا انتخاب اشتباهی رو داشتیم. این آدم انقدرم ارزشش رو نداشت که ما انقدر عاشقش باشیم و انقدر مثلا بهش عشق بورزیم و عشق اولمون باشه و از اینجور حرفا. و وقتی سنشون میاد توی دوران جوونی خیلی از کارهای دوران نوجوانیشون رو خودشون میگن که کار اشتباهی بوده. حالا شما فکر بکنید که مثلا یه آدمی بخواد ازدواج که اینقدر مسئله مهمی هست رو توی اون سنین بخواد انجام بده و اون انتخابی که تو سن 13-14 سالگی باشه رو بخواد با او ازدواج بکنه. این موضوع خیلی مهمیه به نظر من. انتخابی که باید تا سالها تا آخر عمرش مثلا باهاش زندگی بکنه توی اون سنین کم انتخاب بکنه. به نظرم یه مقداری، حالا نمیدونم نظر شما چیه، لطفاً توی قسمت کامنت ها بنویسید. ولی خب کارل یونگ که یکی از فیلسوف‌های مطرح دنیاست میگه که خانومی که جذاب هست و در عین جذاب بودن هنوز ازدواج نکرده آدم باهوشی هست، چون به هر حال پیشنهادهای زیادی برای ازدواج و خواستگاری و اینجور چیزا داره و خب هنوز ازدواج نکرده. از نظر کارل یونگ این خانوم باهوشه. نظر شما عزیزان چیه؟ لطفاً نظرتون رو بنویسید. ادیسون میگه در 4 مورد به حرف دیگران اصلاً اهمیت نده. اگه میخواین توصیه های مهم ادیسون رو هم تماشا کنید لطفاً روی این تصویری که مشاهده میکنید کلیک کنید. شب و روزتون قشنگ. به امید دیدار.